از تقدیمات شهلا سیف‌الدین‌آوا. زی غم پروا مکن ای دوست، غم دنیا گذر دارد. اگرچه شب رسید اکنون به دنبالش سحر دارد. اگر یاری نداند قدر تو از بحر او بگذر. عجب نبود که قدرت را به خود یاری دیگر دارد. زی بحر بوالهوس بگذر، مکن پروای گلزارش، که باغ بوالهوس دایم درختی بی ثمر دارد. مشین زیر درختی که همیشه بار غم آرد، به زیر آن درختی رو که خوشبختی ثمر دارد. مباش اندر سر خانه که تلخ است خوردنی هایش، بشین اندر سر خانه که پرشهد و شکر دارد. جوانی ها مکن صرف از پی دلدار بی پروا، جوانی می رود یک روز که پای در سفر دارد. بهترین ترانه قصه ها در پرتر شهلا سیف‌الدین‌آوا.